بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله رب العالمین والصلاة والسلام علی رسوله الامین سیدنا و نبینا و مولانا محمد و علی آله و اصحابه و التابعین و من تبعهم باحسان الی یوم الدین. بینندگان عزیز محترم، عرض ادب و سلام دارم. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. با برنامه فتاوا با شما هستم که در این برنامه به سوالات رسیده شده پاسخ داده خواهد شد و شما بینندگان عزیز و محترم میتونید که سوالات شرعی خودتون رو با ایمیل هایی که زیرنویس خواهد شد ارسال بدارید تا در برنامه های بعدی ما به اون اسئله بپردازیم و جوابشون رو انشاءالله بحث کنیم در همین استودیو انشاءالله. همکنون سوالاتی که در دست بنده قرار داده، اولین سوال اینه که خواهری برامون چنین نوشته که بله، سلام علیکم، با شوهرم مشکل داشتم و مدتی قهر کردیم، چند ماه با هم صحبت نمی کردیم تا اینکه با ایمیل برایم نوشت که طلاقت دادم و بعد از مدتی باز دوباره نوشت که باز هم نوشته که طلاقت دادم. تا 3 بار این مسئله میگه مطرح شده، مکرر شده. بعد از این خودم شخصا با ایشون تماس گرفتم و صحبت کردیم و به هر حال در بعضی از مسائل ها میگه بعد به صلح کردیم و که برگردیم به سر و زندگی خودمون. اما امام مسجد یا شیخ محله ما گفته که شما نمیتونید برگردید، اما ایشون مطمئن نبودن از این مسئله و ما را راهنمایی کردن که با افرادی که به هر حال متخصص هستن در این باره مراجعه کنیم. حالا من از شما میپرسم که آیا برای ما راهی وجود داره یا خیر؟ اگر راهنمایی کنید ممنون میشم. بله، حالا البته نوشتن که ایشون شوهر من نمیدونستن که بعد از طلاق گفتن سوم نمیتونن برگردن، فکر میکنن که این مدت داره تا آخرش. سوال مشخص بود و معین بود و هرچند که سوالاتی پشت سر هم به هر حال مسائل موضوعاتی هست که در این سوال مطرح شده، موضوعات متعددی وجود داره که حالا شاید نیاز نباشه به بعضی از اونها بپردازیم، شاید هم لازم باشه بعضیا بهش اشاره کنیم. تعدد طلاق هست و عده هست و اینکه طلاق دادن در زمان عده یا در خارج از عده یا اینکه طلاق دادن با نوشتن باشه، حالا با وسایلی که امروز وجود داره از واتساپ، ایمیل و دیگر وسایل دیگه تواصل اجتماعی که هست، از این طریق میشه طلاق داد یا نه، با نوشتنش طلاق واقع میشه یا نه. این مسائلی است که به هر حال برداشت میشه از این سوال خواهرمون که مطرح فرمودن. اولا ببینید، وقتی که شما خواهرم میتونید با ایشون صحبت کنید، میتونید با ایشون تماس بگیرید برای بعد از مراحلی، یعنی بعد از اینکه مدت نزدیک قریب به 1 سال شاید گذشته باشه، خب چرا شما این کار رو در همون اول مرحله نمی کنید؟ خب چرا این کار رو اون زمان شروع نکردید؟ زمانی که حالا ایشون به هر حال شما قهر کردید، رفتید شما خونه پدرتون، متاسفانه به هر حال جای دیگه رفتین، حالا شما میبایستی بعد از 1 هفته 2 هفته گذشت بر حد اکثرش تماس میگرفتید، همچنان که الان تماس گرفتین دیگه، بعد از طلاق سومتون تماس گرفتین و تونستین به هر حال به یک نقطه عطفی برسین که حالا با هم دیگه بخواید زندگی شروع کنید. خب سزاوار بود که این کار رو اول انجام میدادید قبل از اینکه حرف طلاق رو بزنه یا طلاق رو بفرسته براتون. مگر شما نمیدونستید که خیرکم من بدأ بالسلام؟ شما نمیدونید که بهترین شما کسی است که اون به هر حال شروع کنه زندگی رو، سلام شروع کنه، یعنی اون که سبقت بگیره از دیگری، مگر چنین چیزی نیست؟ خب سزاوار بود. چرا شما میذارید که به هر حال شیطان کار خودش رو بکنه تا زمانی که شما به هر حال در تنگنا قرار داد، حالا اون زمان بخواهید شما این کار رو شروع کنید؟ این خب سزاوار یک انسان عاقل نیست که انسان این رو رها کنه تا اینکه بعد از مشاکلاتی که پیش بیاد مدتی بگذره، قریب به 1 سال یا بیشتر، حالا بخواید حالا تماس بگیرین و با هم کنار بیاین. این اولین که به هر حال امری است که گذشته، اما سزاوار نیست بینندگان عزیز محترم که دیگه مجال بدن به شیطان تا اینکه به هر حال در میدان خودش بتازه و هر کاری میخواد بکنه. نه، سزاوار که انسان عاقلانه کارهاش رو انجام بده. حالا بعد از این توصیه ببینید، میتونیم بگیم که
از لطف و مرحمت اسلام و شریعت اینه که به ما مجال داده، به مکلفین مجال داده، به اتباع خودش مجال داده که اگر اشتباهی براش پیش بیاد در اثر نادانی، جهل، لجاجت، غضب، ناراحتی و به هر حال خب بکوبه تو سر زنش که بگه مثلا طلاقت دادم، مرخصت کردم، این قطعی نکنه. این از رحمت الهی است برای من و شما که قطعی نکنه، بگه حالا تموم شد دیگه، طلاق دادید، حرام شد و السلام علیکم و رحمت الله. نه، بلکه یه مدتی براش گذاشته تا اینکه به هر حال به خودش بیاد، فکر کنه، به نتیجه برسه، بعد تصمیم بگیره. ببینید از رحمت الهی اینه که عقد بستن شما، من و شما، اینه که همون مرحله اول قاضی میگه آقا شما راضی هستید با این مرد؟ میگه بله. شما میگه راضی هستید که دخترتون به این آقا بدید؟ میگه بله و سلام علیکم، تموم شد، حل شد، حلال شد. خب در محضر افرادی هم هستن، به هر حال دیگه لازم نیست که برای 2 شب، 3 شب، 4 شب یا 1 هفته یا 2 هفته این مکرر بشه. اما در مسئله طلاق خداوند اینو نگفته، فرمود الطلاق مرتان فامساک بمعروف او تسریح باحسان. ببینید طلاق مدت توش گذاشته تا اینکه این مشاکلی که وجود داره، اون عیب‌هایی که در وجود فرد وجود داره، حالا اخلاق بد، خشم، غضب، ناراحتی و تصمیم عجولانه، همه اینها که چیکار کنه که به خودش بیاد فکر کنه 1 ماه، 2 ماه، 3 ماه میتونه دیگه به هر حال از اون حالت خارج بشه و به حالت نرمال برگرده و اون زمان تصمیم قاطعانه و قطعی بگیره که چیکار کنه، ها میخواد ادامه بده یا میخواد ادامه زندگی نده و بهش پایان بده. این از رحمت الهی است. این بهش میگن عده، که به هر حال در این زمان لازم هست که مرد فکر کنه و تصمیم نهایی خودشو بگیره. خب 1 طلاق میده، زن الان در معلق هست که آیا طلاق داده یا هنوز همسرش هست، تا اینکه مرد تصمیم نهایی خودشو بگیره. 1 بار، 2 بار، 3 ماه تقریبا میگذره، یا میگیم 3 عادت ماهیانه، 3 پاکی، یا بعد از عادت ماهیانه پیش میاد که دیگه حالا یا این که مرد تصمیم میگیره این روال رو ادامه میده، یعنی طلاق دادن و گفتنش ادامه میده، تمام شد، یا این که برمیگرده و همسر رو برمیگرده به سر زندگی خودش. خب هیچی هم نمیخواد، شاهدی هم نمیخواد، به هر حال عقد جدیدی هم نمیخواد، تا زمانی که عده وجود داره زندگی خودشون ادامه میدن. اما اگر از این مدت بگذره، حالا دیگه اختیار از مرد سلب شده. مرد هیچ اختیاری نداره که بخواد زنش رو برگردونه به منزل خودش، زیرا که اون مدتی که شریعت براش تعیین کرده تا این که اون فکرهاشو به هر حال بکنه و افکارش جمع کنه، خودش جمع و جور کنه، تصمیم نهایی رو بگیره، دیگه خب تا 3 ماه وقت زیادی است. خب ازش گذشته. حالا اگر نمیتونه و نتونسته، تموم شد دیگه. این مهلتی است که شریعت براش تعیین کرده. بعد از این مهلت دیگه نمیتونه هر کاری میخواد بکنه. نه خیر، اون رو در محدودی قرار داده تا اینکه هر چی دلش بخواد نسبت به این خانم نتونه انجام بده، که بگه حالا من میخوام این کارو. نه خیر، حالا دیگه امر برمیگرده به خود خانم که میخواد تصمیم بگیره شوهرش رو بپسنده یا نه، قبول کنه یا نه بعد از این مدت عادت. ببینید مسئله دوم که میخواستم خدمتتون عرض کنم به آقایون هست، برادران ما، این که فکر نکنن که اگر میخوان طلاق بدن حتما میبایستی این طلاق رو 3 بارش کنن، یعنی 3 طلاق رو بدن. نه خیر، زمانی که شما تصمیم به طلاق گرفتین، همون طلاقی که واقع کردین کافیه دیگه، تموم شد. حالا یا این که چنان که خدمتتون عرض شد قبلا ادامه میدید بر این منوال که هستین، یا این که تصمیمتون عوض میکنید، میخواد برگرده به زندگی خودتون. اگر نمیخواید برگردید، خب یه تموم شد. بعد از عده ماه، بعد از همون 3 قروء یا 3 پاکی که بر خانم پیش بیاد، 3 عادات ماهیانه، هر چی میخواد تفصیل بشه، حالا دیگه خب اوشون میرن دنبال زندگیشون، شما هم میرید دنبال زندگی خودتون دیگه. امتیازش این هست که شما الان بعد از 1 سال، 2 سال، هر وقتی میخواد باشه، اگر ایشون ازدواج نکرده باشن، شما هم ازدواج نکرده باشید، یا شما میخواید اون رو برگردونید باشه ازدواج کنید، میتونید به هر حال خواستگاری کنید و جدیداً حالا بگیم که مثل یک خانم جدید میخواید باشه ازدواج کنید، خب مهرش تعیین میکنید، شاهد هست، ولی هست، رضایتش هست، همین شروطه، خب ازدواج میکنید، تموم شد. اما اگر شما 3 طلاق داده باشید، دیگه نمیتونید این کار کنید آقا. پس انسان لازم نیست که وقتی کسی میخواد زنش رو طلاق بده حتما این که باید حتما 3 طلاقه کنه. نه، این اشتباهه، این غلطه. اصل این که اگر کسی نمیخواد خانمش رو، نه کسی خانمش نمیخواد به هر حال
نمیتونه باش کنار بیاد و نمیتونن در زیر یک سقف زندگی کنن، خب طلاق میده و سلام علیکم. همون یه طلاق کافی هست دیگه، همون احکام به وجود میاد، همون فراغت به وجود میاد دیگه. لازم نیست که شما اعاده کنید، هی من برای دوم طلاق دادم، برای سوم طلاق دادم. خب شما همون در طلاق اول باقی هستین، آخه بر نگردوندین اون رو. اگر شما ایشون رو برگردونید به منزل، چند ماهی با هم زندگی کردید، چند سال زندگی کردید، با تصمیم گرفتین حالا این شد درست، اما همون مرحله اول مثل این سوال ما که برادرمون یا خواهرمون بیان کردن، اون رو بر نگردونده به منزل، داره طلاق دومشو مینویسه، داره طلاق سومشو مینویسه. خب یعنی چیه؟ معنی نداره که. حتی بعضی از علما اینو قبول ندارن اصلا. حالا برمیگردیم، پس باید متذکر میشیم باز برای بار دوم که برادران، لازم نیست که انسان در یک مجلس یا در یک تصمیم طلاق 3 تاشو بگیره، طلاق 2 تاشو دیده. نه، همون طلاق اول گرفتین تموم شد، یا اینکه شما میمونید رو حرفتون و تموم شد، میره دنبال زندگی خودش تموم، یا اینکه شما اون رو میتونید زمانی که به خود آیید اون رو برگردونید. این امتیازش هست که شما میتونید باش ازدواج کنید، اما اگه طلاق سوم باشه نمیتونید باش ازدواج کنید، تا اینکه این خانم یک دیگه بره خواستگاریش با هم زندگی کنن، نتونه شوهرش فوت کنه یا نه، یا طلاق بگیره، بعد شما میتونید باش ازدواج کنید. خب ببینید خیلی مشکله، این خیلی بده که شما میخواید این کار رو بکنید. حالا ایشون نوشتن که بعد از مدتی که حالا جدا شدیم، نوشته شما طلاق هستین. میگه بعد از یه مدت دیگه گذشت، بعد نوشته که طلاق هستین برای دوم، حتی برای سوم که دیگه من تصمیم گرفتم باش صحبت کنم. اولا این بعد از یک مدت، من نمیدونم که این بعد از در زمانی بوده که شما هنوز رو در عده بودین این نوشته براتون، یعنی قبل از بگیم 3 ماه بوده یا بعد از اون بوده. اگر قبل از 3 ماه بودی که در زمان هنوز عدتون هست، این علما درش اختلاف دارن. بعضی از علما بر اینن که این طلاق دوم معنا نداره، زیرا شما الان شما انفصال پیدا کردین، این طلاق شد داده و روی آثار اون طلاق شما هستین هنوزا، یعنی هنوز دارین چیه، بر نگشتین. این شما رو بر نگردونید که بخواد بار دیگه طلاق بده، همون طلاق اولی هست و اثرش داره جریان پیدا میکنه. پس شما لازم نیست که ایشون بخوان چیکار کنن، برای دوم طلاق بدن. و این طلاق معقول نیست و مطلوب نیست و مفهومی هم نداره. این رأی شیخ ابن عثیمین هست، رأی شیخ الاسلام ابن تیمیه هست و مذهب احمد هست رحمهم الله، که این رو اگر این باشه، خب این طلاق دوم و سوم شوهر شما معنا نداره. پس شما میتونید با هم ازدواج کنید، شما میتونید برگردید به زندگی خودتون. اما اگر بعد از عده باشه که الان فرمودید، حتما میبایستی عقد جدید باشه، مهر بیان بشه، تا اینکه مرد بدونه چه اشتباهی کرده دیگه، مرد بدونه که چه خطایی مرتکب شده، باید مهر 2 بار بپردازه دیگه. مهر اولیتون باید حتما گرفته باشین و مهر دومیتون که میخواد الان میخواد باش ازدواج کنید دیگه هم باید تعیین کنه تا بیش از این همچون خطایی مرتکب نشه. این رأی این علماست که ذکر شد. اما رأی جمهور اینه که اگر مردی زنش رو طلاق داد و اون رو برنگردوند و در عده هم که باشه یا خارج از عده باشه، اگر بار دوم هم طلاق بده، بار سومش هم طلاق بده، همین طلاقاش چیه؟ معقول هست و درست هست و صحیح هست و آثار خودش را داره. و طبعا بنا به رأی این جمهور که این طلاق رو واقع کرده اند، شما نمیتونید برگردید به سر و منزل خودتون تا اینکه شما ازدواج کنید با فرد دیگه و حال اگر زندگیتون باز میسر نبود و طلاق گرفتین یا اینکه به هر حال انفصال پیش اومد، جدایی پیش اومد براتون، حالا شما میتونید با این آقا ازدواج کنید. این رأی ایشون از ما یک میان برنامه داره، معذرت میخوام سوال طولانی شد و دارن هنوزم دنباله داره. البته حالا با این میان برنامه، بعد از این میان برنامه ان شاءالله با هم مسئله رو دنبال خواهیم کرد. با سلام دوباره خدمت بینندگان عزیز محترم که با ما هستن و ما را همراهی میکنن و سوال کننده عزیزمون که این سوال رو مطرح کردن. برمیگردیم به این مسئله که طلاق دادن با نوشتن آیا جایز هست یا نه، به هر حال واقع میشه یا نه. طلاق اصلش اینه که
طرف به خانمش میگه من تو رو طلاق دادم، یا الفاظی که بین خودشون مشهور و مصطلح هست این رو به کار میگیرن. اما در نوشتن علما طبعا فرمودن که افرادی که میتونن صحبت کنن اگر بنویسند و نیتشون هم طلاق باشه، یعنی قصد طلاق باشه، هدفشون از نوشتن بیان به هر حال جدایی است و فراغت، خب این درست هست و این صحیح هست که طبعا نوشته خودش باشه، مطمئن باشن که حالا داره خودش این کارو میکنه، تصمیم گرفته، نیت داره و این خب طبعا طلاق به حساب میاد دیگه، مانعی نداره. حالا یک طلاق باشه، دو طلاق باشه، هر چی بخواد باشه، این نوشتنش محسوب هست و درست است. اما احیانا بعضیا به هر حال فضولیشون گل میکنه، معذرت میخوام اینو میگم که چیکار میکنه، میخواد امتحان کنه ببینم حالا همسرش عکس العمل نشون میده، آیا که میخواد اون رو قول معروف رو بترسونه یا اون رو به هر حال یک واهمی براش ایجاد کنه. مثلا مینویسه، این رو مینویسه قصدش طلاق نیست، قصدش یک نوع تعذیب شاید باشه، قصدش یک نوع ترسوندن باشه، قصدش یک نوع حالا هرچی میخواد غیر از اینکه این تصمیم طلاق رو نداره، میخواد اصلاحی وجود بیاره به هر حال به این روش، این رو براش مینویسه. طبعا فقها فرمودن از جایی که این نیت طلاق رو نداره و همچنین از معاصرین بر این هستن که در اینجا طلاق واقع نمیشه، زیرا که چون تصمیم جدایی ندارن. چون که خدمتتون عرض کردم اول عقد بستن خیلی آسان بود دیگه، با همون شب یک شب که قاضی میاد کسی میاد بله و نه از من شما میگیره تموم شد. اما در مسئله دوم، در مسئله جدایی یکم سخته و اخذنا منکم میثاقا غلیظا شده دیگه، میثاق غلیظ هست، به این آسانی چیه؟ گسسته نخواهد شد، باطل نخواهد شد، فسخ نخواهد شد. این شرط و شروط خاص خودش داره. ببینید میگم که خداوند در قرآن نص کرد در طلاق میگه طلاق مرتان، درسته؟ فامسکون به معنی فرمود که طلاق واقع شده تمام، نه، بلکه این رو دارن. پس در همینجا هم علما فرمودن که نیت طبعا شرطه، یعنی که طرف تصمیم داره که به این نتیجه رسیده که نمیتونه زندگی کنه باش. حالا اون چیزی که میگه بر اساس یک تصمیم قطعی و جازم هست که به نتیجه رسیده حالا داره بیان میکنه، نه اینکه حالا به هر غضب و ناراحتی و هر یک مشکل کوچیکی پیش بیاد مسئله طلاق رو بکشه، در صورتی که اون نمیخواد این کار کنه. حالا این طلاق رو واقع نمیدونن، واقع نمیکنن علما، بعضی از علما، و جزاهم الله خیر که میخوان کمک کنن به افرادی علی کل حال، هرچند که از جهت اونها هم حق دارن، جمهور که میگن که نه واقع شده، زیرا که میخوان مرد رو ادب کنن تا اینکه مسئله زندگی و حیات و ادامه حیات رو به یه چیزی کوچیکی گره نزنن که حالا یک مشکلی کوچیکی پیش بیاد این رو تهدید کنه طلاقت میدم. خب یعنی چیه؟ به این آسونی که اون دست به دست نیاوردین آخه که بخواید با این آسونی همون رهاش کنید، نه. پس لازمه که طلاق وقتی که اینو بگه ما بگیم امر جاری شده تا اینکه بیشتر از این کار نکنه، این آقا ادب بشه، میخواد اینو بگه. حالا زیاد کاری نداریم، به هر حال درباره مشکل خواهرمون امیدوارم که به هرایشون مراجعه کنن به هیئت فتاوا و مسائل و این رأی شیخ الاسلام ابن تیمیه رو رحمه الله و همچنین شیخ عثیمین و این رو بگیم که برای ادامه حیاتشون اینو اختیار بشه براشون، تا اینکه اینها بتونن با به هر حال با آرامی که زندگی خودشون رو بگذرون در کنار فرزندان و عیالی که اگر داشته باشن، تا اینکه زندگی میسری داشته باشن ان شاء الله تبارک و تعالی. برمیگردیم به هر حال سوال دومی مطرح میکنیم با اینکه باز مسئله خواهر و خانم هست و اینها میگه که اگر خانم شوهرش معتاد باشه و حاضر هم نباشه که دست از اون بکشه و ترک اعتیاد کنه، آیا اگر کسی طلب طلاق کنه گناه داره یا خیر؟ ببینید چنانچه صحبت شد زندگی زن و شوهر زندگی است که به هر حال حق و حقوقی درش میبایست مراعات بشه، چه حق زن و چه حق مرد. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، خیلی جمله بسیار کوتاه و مبارک، این که شامل هر چیزو میشه، خیلی قشنگ هدف زندگی رو داره بیان میکنه، هدف ازدواج رو داره بیان میکنه. ولهن مثل الذي عليهن بالمعروف، اونها زنانتون هم بر شما حق دارن همچنان که شما بر اونها حق دارید. و
اصل ازدواج یعنی ترابط قلبی، محبت، مودت، دوستی، خوشی، احساس آسایش کردن. مرد بره به هر حال آسایش خودش و راحتی خودش رو در منزل به دست بیاره، لتسکنوا الیها باشه. این زندگی به هر حال اون زندگی است که مفهوم درست پیدا میکنه در اصطلاح شریعت. اما اینکه این زن هر روز زیر فشار قرار بگیره، یا بد اخلاقی مرد، یا تندخویی مرد، یا اینکه بخل و به هر حال بخل مرد و عدم صرف نفقه درست و صحیح و معروف، یا اینکه مرد این مشکل همون اعتیاد داشته باشه که هی بخواد به همسرش حمله کنه که اون رو پولش ازش بگیره، یا اینکه مالش رو ازش بگیره، یا اینکه طلاهاش رو بفروشه و مسائل دیگه. خب این اون مقصدی که داره رعایت میشه در ازدواج و میبایستی باشه وجود نمیاد، نیست درش. خب اینجاست که خود زن حق داره که بره این مطلب رو به هر حال بیان کنه، یعنی طلب طلاق کنه. خب مشکل ایجاد نمیکنه براش، گناهی هم براش نوشته نیست، زیرا که اون هدف کلی که میبایستی مراعات بشه در این ازدواج خب نیست، وجود نداره. و مرد هم مستعد نیست، آماده نیست که این رو بپذیره و قبول کنه و این رو به دست بیاره. زنی اومد خدمت پیامبر صلی الله علیه و سلم، فرمودن که گفتن که یا رسول الله، میترسم که من در گناه واقع بشم و نتونم حق شوهرم را ادا کنم، من میخوام طلب طلاق کنم. مردش خب گفتن مشکلی هم نداشته، به جز این که چهره خوبی نداشته، یعنی حالا خیلی بد شکل بودید. به هر حال گفتن که اصطلاحی که اومده اینه که این مشکل داشته، به هر حال زیبایی نداشته. و از اونجایی که زن قلبا مرتاح نبوده، خب به هر حال اومد پیش پیامبر شکایت کرد. رسول الله صلی الله علیه و سلم فرمودن که شما میتونید اون بستانی که بهتون دادن به عنوان مهریه بهش برگردونید، شما میتونید درش تصرف نکردید مثلا؟ گفتن که بله میتونم بهش بدم یا رسول الله. گفت خب بهش بده. و به مرد گفتن که طلاقش بده. یعنی این که رسول الله صلی الله علیه و سلم این امر رو مراعات فرمودن. زنم حق داره که به هر حال در این مسئله ازدواج خوشیش رعایت بشه، راحت باشه، قلباً مرتاح باشه. خب همچنین مرد فرق نمیکنه، اگر مرد میتونه طلاق به دستش هست، زنم میتونه اینو بطلبه. اگر که اما حدیثی است که اگر زن بدون یک علت شرعی بخواد طلاق به هر حال طلب طلاق کنه، بوی جنت رو پیدا نمیکنه و به مشامش نمیرسه، این زمان است که هیچ اشکال شرعی وجود نداشته باشه در مرد، و زن حالا بنا به هوا هوسی که داره میخواد این کار کنه، میخواد از به هر حال از تحت اسمت این آقا خارج بشه و میخواد روی هوای خودش باشه. خب اینجاست که این زن طبیعی است که بوی جنت به مشامش نخواهد رسید، زیرا که خانواده و قانون خانواده رو داره به هم میزنه. خصوصا اگر در بین اینا فرزندانی باشه، این میخواد فرزندان رو در آینده چیه؟ سربار جامعه بشن. خب اینجاست که خب طبیعی است که گناه برای خودش پیدا میکنه. اما در اون اول که حقش رعایت نمیشه، حق داره که طلب طلاق کنه، مانعی ایجاد نمیکنه. اگر وجود چون که ایشون فرمودن چیز داشته باشه، مرد احتیاط داشته باشه و نبشه، سعی کنه که به هر حال این علاجش کنن. اگر بشه فالحمدلله، خب زن به زندگی خودش ادامه میده. اما اگر این مرد این نتونه که به هر حال این ترک احتیاط کنه و نتونه بره به خودش علاج کنه و حاضر نیست که بپذیره، حالا دیگه خب زن حق داره و گناهی هم در این باره نداره. والله اعلم. سوال بعدی ما میفرمایند که سوالی است که میگه کسی بدن خود رو با روغن زیتون به هر حال به مال چرب کنه و بعد به خود وضو بگیره، این وضوش درست هست یا نه؟ یا اینکه حتما با آب و صابون بشوره و بعد وضو بگیره؟ کدومش میگه که درسته؟ میدونید که سوال متوجه شدیم دیگه. حالا شب کسی بدنش رو به هر حال یا دستش، پاش، هر جای بدنش به هر حال روغن زیتونشون نوشتن، البته خب بیکار برده به بدنش مالیده و الان میخواد وضو بگیره، این وضوش میگه که درست هست یا اینکه باید حتما این روغن رو از دستش با آب و صابون بشوره اول بعد وضو بگیره؟
این وضو میدونید که صحت نماز بر اون بستگی داره. وضو شرط صحت نماز هست. وضو واجب هست، لازم هست و نماز، صحت نماز بر اون مرتبطه، اصلا بر اون بنا شده. اگر این وضو درست نباشه، نماز هم چیه؟ درست نیست. همینجاست که خداوند عزوجل و اذا قمتم الى الصلاه فاغسلوا وجوهکم و ایدیکم الى المرافق الآیه، که اگر وقتی تصمیم نماز دارید حتما چیکار کنید؟ باید وضو بگیرید. و وضو گرفتن همون شستن اعضای معینی است که دیگه همه میدونیم، از صورت و دو دست و مس سر و پاهاست که باید رعایت هم بشه، ترتیبش. این هست وضو. حالا اگر شستن کامل نشه، به هر علتی وضو درست نشه، خب اگر اجبار داشته باشیم که حالا باندپیچی شده و زخم هست از این مسئله، خب این دیگه انسان نمیتونه کار کنه، مسئله دیگری وجود میاد که همون تیممه. اگر چنین چیزی نباشه، حالا آب به بدن نرسه، آب به اون محل نرسه، یعنی وضو درست نیست. مثلا فکر کنید که خانمی به هر حال از لایه‌های مخصوصی استفاده کرده، برای پشت ناخنش یا برای دستش، برای ابروش، هر جای دیگه از لایه استفاده کرده، اون لایه مانع وصول آب میشه به رسیدن از عضوی که میبایستی شسته بشه در وضو. خب زمانی که این لایه وجود داره و مانع شده و اینشون میتونن این رو بردارن، کنار بزنن به اون مثال تا اینکه محلش شسته بشه، پس این وضو کامل نشده و وضو درست نیست و باید حتما چیکار کنه؟ اون رو برداره و وضو بگیره، و الا وضوش درست نیست. اما اگر چیزی لایه‌ای نباشه، مثلا همچنان که برادرمون فرمودن یا خواهرمون، انسان بدنش رو روغنکاری کرده باشه، روغن مالیده باشه، دستش و اینا روغن زیتون، خب شاید اگر آب بریزید آب میرسه به پوست، اما جریانش چیه؟ سرعت پیدا میکنه، سریع میره، جدا میشه از بدن. اینطور نیست که مانند سایر بقیه اعضایی که روغن به هر حال روغن نمالیدین، حالا روغن بهش نکشیدین، به هر حال بمونه روی جلد، نه، شاید سریعتر باشه. این مانع وصول آب نشده، یعنی چیزی نیست که مانع شده باشه از اینکه آب برسه به پوست. پس بنابراین میگیم که وضو درسته. شاید بگیم که بهتر و اولاتر اینه که در این مسئله انسان چیکار میکنه؟ وقتی میخواد وضو بگیره، همون محلی که به هر حال روغن به کار برده دست بکشه همراه وضو گرفتن. و میدونید که ما عادت داریم همه هنگام به وضو گرفتن دست هم میکشن به اعضا دیگه، در صورتی که اگر کسی دست هم نکشه و آب برسه وضوش درسته. کسی حالا تو استخری باشه شنا میکنه، لازم نیست که دستش رو بماله صورتش رو، دستش رو، اینا نه، مانعی نداره، آب بگیره، مانع رسیده و درسته. اما برای اینکه اطمینان حاصل کنیم ما این کار رو میکنیم، درسته؟ تدلیک میگن درش. خب این به هر حال صورت و دستاش انسان چیکار میکنه؟ تدلیک میده، دست میکشه تا اینکه آب مطمئن بشیم که آب رسیده به دست و بدن. خب زمان این آب بکشه مانعی نداره، بهتر و اولاتر شک و تردید انسان برطرف میشه. اما اگر که به هر حال نکشه و آب برسه مانعی نداره، پس وجود این روغنی که شما به هر حال به دستتون کشیدین اینها مانع وصول آب نشده که برسه به پوست، پس وضوتون درسته. وضو درست، این معمولا بدن اینها رو میمکه، به هر حال فرود میره، به استخون میرسه و به گوشت میرسه. شاید آثار چربیش هست روی بدن اما مانع ایجاد نمیکنه. ظاهرا ما یک میان برنامه داریم و بعد از میان برنامه ان شاء الله مسائل رو دیگه مطرح خواهیم کرد. با سلام مجدد خدمت شما بینندگان عزیز محترم، برمیگردیم به سوال بعدیمون و اون اینکه اولا قبل از این البته خلاصه سوال دومی این شد که جایز هست بدون اینکه دستتون رو با صابون بشورید وضوتون بگیرید، با وجودی که این روغن زیتون یا هر چیز دیگه باشه شما به بدنتون به هر حال مس کرده باشین، مانع ایجاد نمیکنه. تا زمانی که هیچ لایه‌ای وجود نداره که مانع بشه از رسیدن آب، هیچ مشکلی ایجاد نمیکنه. والله اعلم. همونند بقیه مثلا قلم رنگ دارید، شما خودکار دارین، خودتون رو بدنتون نوشتین، خط کشی کرده، بچه‌تون رو دستتون خط کشیده مثلا، مانعی نداره. با این حالت شما وضو میگیرید، حنا بستن، آثارش رنگش مونده و اینا مانع صحت وضو نیست و نخواهد شد. والله اعلم. میگی که
آیا شرعاً میتونیم از بدن میت اعضای اون رو برداریم و هدیه بدیم به دانشگاه برای دانشجویان که تا اینکه به هر حال یاد بگیرن، ببینن زنده و اینها که اعضای بدن انسان چگونه است و چگونه کار میکنه، یا اینکه چگونه عملهای روش انجام میشه، از این مسائل ها. میگه آیا این جایز هست یا خیر؟ بله، خدمت کنم که شریعت انسان رو و بنی آدم رو اکرام کرده و مکرم دونسته، ولقد کرمنا بنی آدم. و اینجاست که همچنان که در حیاتش اون رو به دید احترام نگاه میکنه و قوانین که وضع میکنه برای حفظ حقوق و منافع او هست و مصالح او در نظر گرفته شده، همچنین بعد از مرگش این رو ادامه میده و اون رو مکرم و معظم بهش نگاه میکنه و کسی حق تعدی و تجاوز بهش نداره، حتی در زمان مرگش. اینجاست که واجب اونها است که زنده هستن از اقربا که این رو محترمانه چیکار کنن؟ به هر حال غسلش بدن و تکفینش کنن و تدفینش کنند و براش دعا کنن. این یک نوع واجبات میت هست بر عهده ما زندگان. ببینید حتما اون رو میبایستی شست، با وجود که ما میخوایم اون رو دفنش کنیم زیر خاکم باشه، ولی با وجود این میگی که چیکار کنید؟ بایستی غسلش بدین، بشوریدش تا اینکه تمیز باشه، با کفن بسیار به هر حال جدید باشه یا اینکه تمیز باشه، اینکه همچنین معطر باشه. ببینید تمام اون چیزی که برای من و شما زیباست که زنده هستیم برای میت همچنین ما به کار میگیریم، یعنی پاک باشه، طهارت داشته باشه، زیبا باشه، معطر باشه، همه اینها و محترمانه. ببینید کسی حق نداره اون رو کشان بکشی، نه خیر، بلکه اون رو در یک وسیله خاصی حمل میشه، باش احترام قائلن. حق کسی در بعضی از مذاهب میگه کسی حق نداره برو جلو بگیره، اصلا جلوش رو بره، بلکه میبایستی از او سبقت نگیرن و به هر حال اون رو چیکار میکنه؟ احترام میکنه تا نهایتش، تا آخرش. پس این حقشه، این حفظشه. رسول الله صلی الله علیه و سلم میفرماید که کسر عظام المیت که کسر حیاتی، او کما قال صلی الله علیه و سلم میفرماید که شکستن استخوان میت هم مثل این که در حال زندگی شما دارید میکنید این کار رو براش انجام میدید. یعنی چی؟ یعنی ممنوعه. همچنین وقت شخص زنده شما نمیتونید استخوانش رو، دستش، جایش رو بشکنید، همچنین در زمان میت. بله، احیانا ضرورت ایجاب میکنه. مثلا خب میدونه که حالا دست کسی شکسته شده، اون رو بازم حالا میخوان باندپیچی کنن، اشتباه شده، باز از نو دستش خرد میکنن که چیه درست ببندن در حیاتش. در میت در زمان مماتش هم همین چونن. احتمال داره که یه نوع تعدی به هر حال صورت گرفته، یک نوع جریمه صورت گرفته باشه در حق این فرد که فوت کرده. حالا برای شناخت علت مرگ، برای شناخت این که واقعا این واقعه صورت گرفته یا نه، پزشک متخصص میخواد بیاد به این نتیجه برسه که آیا یه نوع تعدی و جریمه صورت گرفته بر این آقا یا نه. خب میخواد چیکار کنه؟ جزئی از بدنش برمیدارن، تحقیق میکنن آیا مسموم شده یا نه، آیا مشکلی براش پیش اومده یا نه و از این مسائل. اون چیزی که خودشون بهتر میدونن اخصائی‌ها. اینجاست که در اینجا جایزه و درست هست و صحیح هست که برای رسیدن به نتیجه مطلوب این کار صورت بگیره. حالا تشریح میشه جسد که علت وفاتش که چی بوده، چه زمانی فوت کردن، آیا در اثر خفگی بوده، در اثر فلان بوده، که از این طریق میخوان چیکار کنن؟ به نتیجه برسن. تا این که چند فایده داره. اول اینکه حق این ضایع نخواهد شد، افرادها را طبعا دنبال خواهند کرد و جرائم رو به هر حال به اثبات خواهد رسید. ثانیاً برای دیگران عبرت خواهد بود که افرادی که قصد جریمه و سوء قصد دارن ادب میشن که به هر حال حتی بعد از وفات این فرد هم احتمال داره که مسئله دنبال بشه و برملا بشه که چی شده و چی نشده. خب برای پس یک حقی است که میتونه جلو جریمه هایی که احتمال هست هم بگیره. و تو اینجا میگیم که درسته. اما اینکه بخواد به حالا به دانشگاه بدن و اینکه باشه ازش محافظت بشه و برای تعلیم و دانشجویان رو یاد بگیرن و ببینن از این مسائل، این جایز است یا نه، این علما درش خلاف دارن. اولا که بعضی میگن نه خیر جایز نیست که انسان
چنانچه عرض شد مکرم معزز است و باید به این صورت به هر حال دفن میشه و انسان خودش هم مالک خودش نیست داخل. بعضی گفتن که برای اینکه بر این مسئله ترتب آثار هست. یعنی چی؟ یعنی معلوماتی علومی چیزی بر این به هر حال وجود داره که با این از این وسیله ما میتونیم بهش برسیم، به حقایق دست پیدا کنیم. اینجاست که گفتن جایز است، اما به شرط اینکه یک خودش راضی بشه در زمان حیاتش این اجازه رو بده، ثانیاً بستگانش راضی باشن و که بدونن چی هست، نه اینکه بدون علم باشه. و بعضی گفتن نه، بر هیچ مسلمانی جایز نیست. حالا غیر مسلمانان، اونهایی که با مسلمانان درگیرند، اونهایی که حالا اعلام جنگ کردن و به هر حال در جبهه نبرد ساقط شدن، غیر مسلمین هستند، اینها ما میتونیم برای پیشبرد علم و ازشون استفاده کنیم. به هر حال آراست دیگه، آرای بعضی از افراد هست که نمیتونیم بگیم که حالا این نص قرآن است و نه هم نص حدیث رسول الله صلی الله علیه و آله، بلکه اجتهاد بعضی از علماست که من خدمتتون دارم نقل میکنم. پس اینها به این صورت اجازه دادن، اما اینکه هنگام ضرورت، اما اینکه هر کسی بخواد کار بکنه، گفتن که نه، چنین چیزی نیست، به هر حال جایزه ندادن. برمیگردیم به سوال جدیدمون. اگر کسی میفرمایند که بله معذرت میخوام، میگه اگر کسی نماز نخونده، یک خواهر نمازش نخونده، بعد متوجه بشه که حالا براش عادت ماهیانه پیش اومده و این نماز قضا داره یا قضا نداره، ما به هر حال میگیم بحثمون شده در منزل. خب بعضی ها گفتن که به باعث اون نماز رو قضا کنه و بعضی هم گفتن که نه، قضایی نداره. اگر برامون مسئله به هر حال توضیح دید. بله خب مثالشون مشخصه. اگر شخصی عذر شرعی براش پیش بیاد و فکر کنید که ساعتهای مثلا 1 ساعت و 1 ساعت و نیم 2 ساعت بعد از اذان، فکر کنید نماز ظهر باشه، بعد از ظهر نماز نخونده، حالا ساعت 2 و نیم 3 به هر حال این مسئله براش پیش اومد، حالا نماز ظهر قضا باستی بکنه یا نکنه؟ این خلاف است. این فقها بر این مسئله حالا متحد الرأی نیستن، اتحادی ندارن. هر کسی به یک نحوی وجوب رو در نظر میگه که اگر ایشون نماز نخوندن تا این که وقت به آخر رسیده، به اندازه 4 رکعت فقط مونده که اگر اون 4 رکعت بخونه دیگه وقت تموم شده، اون لحظه براش پیش اومد، میگه این براش واجب میشه، زیرا که تا این حد فاصله ایشون نمازو نخوندن. الان زمانی که زمان واجبه که باستی بخونه، این مشکل براش پیش اومده، پس الان دیگه واجب شده، میباسی بخونه. ببینید نماز ظهر، نماز عصر، وقتش میدونید که وقتش موسعه، یعنی شما میتونید اول وقت بخونید، وسط وقت بخونید، آخر وقت بخونید، هر وقتی بخونید در بین ظهر و عصر نمازتون چیه؟ عبادت درسته. پس شما اختیار دارید که این نماز رو در این دقایق به دقایق بعد بندازید و گناهی هم ندارید در تأخیرش. پس حالا این مشکل پیش اومده، در اصل گناه نداره، اما اون زمان میبایست میخوند، زیرا که وقت وجوبه، وقت وجوب براش پیش اومده. حالا چی شده؟ اینجاست که میگه شرع میگه که، یا اینکه مجتهدین این مذهب میگن که براش واجبه، که زیرا که تساهل کرده تا اون لحظه. بعضی گفتن که نه، به اندازه 1 تکبیرة الاحرام. بعضی مثل امام ابو حنیفه رحمه الله میفرمایند که نه خیر، تا زمانی که وقت تموم بشه. اگه وقت تموم شد و این نماز نخوند، حالا براش پیش اومد، خود دیگه مشخصی که این 100% براش واجب هست، زیرا که وقت در وقت اولی کلا پاک بوده، هیچ عذر شرعی براش پیش نیومده دیگه. درسته؟ اینجاست که میبایستی میخوند، حالا نخونده گناه داره، 100% براش واجب هست که قضا کنه اون وقت رو. این رأی امام ابو حنیفه است رحمه الله. اما بعضی از مذاهب بر این هستن که نه، همون وقت اولش اگر به اندازه 4 رکعت نماز بگذره نخونه، حالا دیگه مقصر هست. اما رأی این که این رأی اختیاری هست، اگر حقا این نماز بگذره، وقتش بگذره، یا اینکه وقت 4 رکعت تا این حد برسه که 4 رکعت اگر بخونه تمام شد، حالا نخونه، ببینید وقت رو بر خودش تنگ کرده و 100% باید قضا کنه. اما اگر در وسط وقت باشه دیگه قضایی نداره، زیرا که این وقت اختیاری هست براش
و مانعش نداشته که تأخیر بندازه و درسته که به تأخیر بندازه. بله، برمیگردیم به سوال بعدیمون که خواهری بفرمایند. آخرین سوالمون احتمالاً باشه اگر کسی بعد از خواستگاری، بله، میگه که کسی بعد از خواستگاری و قبل از که عقد شرعی بسته بشه طبعا اتفاق کردن بر مهریه. بله، حالا سوال رو دارن، وقتمون به آخر رسیده، اما من سوال رو مطرح میکنم تا اینکه آمادگی داشته باشیم و سوال مهم است حقیقتا که وقت میخواد براش بذاریم و مانعی نداره. حالا به جای این سوال من سوالی میکنم در همین موضوعاتی که امروز ما بحثش کردیم. اگر خانمی حامل باشه، لابلای سوالات وضع طلاق و اینها، خانم حامل باشه و شوهرش طلاقش بده، طبعا عدش ادامه پیدا میکنه تا وضع حمل دیگه. میگه آیا حق داره این رجوع کنه براش یا رجوع نکنه؟ میگیم که خب تا زمانی که وضع حمله کرده حق داره. ظاهرا ما وقتمون به پایان رسیده و برای این موضوع اصلا وقتی نداریم صحبت کنیم. تا برنامه بعدی انشالله. سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.